نمیدونم سینا اینجا هم شد باشو پایین نه آباد میدونم باشو پایین تو پایین ما این گونیت چه میشه؟ آشغال برامه چه اینو نمیدونم چه بود؟ آشغال برای دیگه اون اقلیش کنیم چه آشغال این هم بکنم ها؟ نه ببر من چای بریز بخورم بیا به سرم بالا بشین. هو لشن نگاه کن.
خب ممنون عزیزم، چای ریختی برام؟ خب شما موز بخوره تا من چای بخورم. همه‌شو بخورم؟ همه‌شو خوردم. همه‌شو خوردم. بیا قم بابا هم. خوردم. باشه بابا تا بده. چای بخور. میخوام اسنک برای دخترم درست کنم. حالا بیا موز بخور. قربون چشات. عشق مامان. اسنک میخوری؟ یه تا برات بدم. اصلا نمیدونی؟ چیه مامان؟ بذار لباسات مامان جون بکنه. مامان بیاره نبوده بدونم. همش مال دخترمه. ببر. بگو اما پراتو سس نمیخوری؟ آره برو بذارش اونجا تا بیام. عمو بیا. عمو بیا بخور. عمو بیا بخور. بیا مامان. یه نکاله برو صداش بزن تا بیاد. برو صداش بزن بگو به اسنک. تو خب میدونم اینجونه. برو صداش بزن بگو مامان بیا اسنک بخور. آره. برای چای بخور؟ بعضت چای بخور. الو سلام. خوبین سلامتی؟ ممنون. خوبین؟ ممنون. تشکر. ممنون. خب کی؟ خب به سلامت. خوش خبر می‌نویسه. ببینم مامانی رو خبر چی داره؟ تشکر. ببینم چی شده بیا. نه باشه. کجا این شما الان؟ اصفهان؟ حالا برم دم هوششون خب اگر همونجا بیان بعد صبح زنگ زمان سرباز. ها ها خیلی ممنون لطف کردین. واقعا نانفته بهتون تشکر کنم. یعنی بهترین خبر دنیا رو بهم دادین. نه واقعا تشکر کنم. ممنون. مرسی. سلامت باشه. نه کاری میکنم. نه اصلا کاری میکنم. خب چشم باشه چشم. خدا چی شده مامان؟ فاطمه چه کنی خواهیم خوشحالی؟ چوبیم ما جانم به کی دیگو؟ ایگو که جر فریده بگیره نه با خدا قرآن با خدا بیا یه رو
بزن درد جونم بیا وای خوشحال شدیم بذار آقا جون بیاد بعد مامانی میخوایم خودمون رو پس بگیریم نه میخوای خونتون پس بگیریم؟ ما بعد از این همه خبر بعد خود واقعا خوشحالم که خدا را شکر باش خدا را شکر حالا میخوای بریم اونجا؟ بیا اینجا های دلشنه؟ رومیگو اول خود بره یه سر بزن اگه او رو بیان بیا و زنگ بزن نه شماره بگوی فرستان زیر زنگ بزن و سرباز تا بیاد بگیرش نمیشه ماما این خراب شد آقا جون بیا درست کنه ببین خراب شد بادش کم شد باد نداره دیگه بابا جون بیا درست کنه برات هیچ کی خراب نکرد خودش خراب شد بچه ها نه آره بچه ها خرابش کردن نه آفرین نه الان بابا جون که من بابا جون اینو برای من درست کن دیگه ندیش به بچه ها خراب کنن ها نیافتی دومشون بیا بالا بیا بالا بیا بالا بیا بالا بیا بالا دوباره یک دو بیا بالا تر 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 خب بچه بذار قلش بذار قلش بذار قلش یکی دیگه یکی دیگه یکی دیگه یکی دیگه بزن یکی دیگه یکی دیگه بوس بده دستش یکی میشه دست بوس بده بوس با خورد که نه خدا میخوای بریم ماما فیسه کنی؟ میخوای خونتون رو بگیری فیسه کنی؟ فیس کن ماما کفشن ما نه ماما میلنی ما کیندر ماشین من میخوام برم بیا عزیزم برو کنار هستم بیا چی بود؟ ماشو گنده بود؟ باشه بره پیشم ما بمون من میام گریه نکن الان میاد میخوای بری کجا؟ بیا بیرون کجا؟ بیا بیرون مامان تو من نگاه کن الان میاد خیلی طول کشید تا بیا دیدی اومد مامانت درو باز کنم براش اومد مامانت اومد نه مامان حکمه گرفتم فقط باید بریم ماما فوفت بریم کلانتری سرباز بیاری خبر بریم یه اورونه بعد بره کلانتری نه ارم کلانتری الو سلام خوبی سلامتی اگه منتظرم دادگستری این ایسه حکم ایسه
دوباره برم مثلا اتوبوس تا چند روز ببینم من سربازم و ایدن یا نه. ما الان ارم خودم هوششون نیگم که مثلا خواهم دستگیرت کنیم خب فقط ها یه دقیقه گوشتمو بزنم کنار تا متوجه بام چی گید. خب بله نه خب من خواستم همه کار کنم. بله خب ما ایرم اگر او رو دیمش خب اگه دم در بیخ اصلا خب من نشون نیام ولی اگه دم در نمی اول یه 10 دقیقه واسم همون ما یه دقیقه ساکت دارم صحبت میکنم بخش باشه ما نبیم بعد یه 10 دقیقه همون رو واسم من یه اومه سر هیچ اگه نومه سر علاوه یه بهانه یه چیرم داره زنم اینو من او رو نیانه بعد او رو بی همون رو کشی کدام تا شما با سرباز بی سرباز؟ بله الان داخل من رو بکای فرسته میسید باش خداحافظ. ماما چند دقیقه مامان همینجا وایسیم میریم کسی میاد بیرون یا نباشه. ساری با دوست داری بریم؟ جون داریم چیکار کنه؟ داریم کشیک میدیم کارگاه در میاریم. چند دقیقه همینجا وایسیم ببینیم کسی میاد بیرون. ماشین حال از ممکنه ایرو بوینو الان نزدیک 2 ساعت ایرانو خبر جلو اسلی که نمیشه داره نه حساس دیگه اپراتور سلام خوبی سلامتی؟ برشی گم همساتون میدونی؟ حالا نه انگار اینجا نیستن یه تقریبا یه هفته در روزی که اصلا اینجا نیستن نه اومدن اینو رنگ حالا پورا نه اومدی خیلی انگار یه چند تا کوله پشتی برداشتن با خودشون رفتن دیگه اطلاع نه اومده خبر نارن نه مالا به ما نیگون پیرن کورو ما هم نیپرسیم نسوده یا باید خبری به شما زنگ بزنیدن؟ چشم اگه رو من خبر تو شما رو بزنم برسیم و گوشی؟ بله گوشی من نورده مثلا که لازم تا بنویسیمش 208 بله دستون در نکنه
حتما خبرم کنم. چشم اگه رو حتما خبرتی کنم. با اجازه. سلامت. آرز رفته ماما. آرز اینجا نیست. رفته. مامانی اینجاست. خونه‌شون اینجاست. مامانی هم اینجاست. بابا این چی دیگه مامان نداده. سلام خوبی از نام سلامتی قربونه سلامتی تلاشیشم وقت نظام تو بیام ایگام خبر ساری گل نوری؟ نه بالا میره بیه بعد رفته نه واسه کی رو بیه؟ چند وقت میشه میره بیه بعد رفت ها به صورت میشه میره بیه بعد خیلی حالش خرابه گون یکی کلارداری بش کرد در راه ماست نوری قربان پیداش کنم؟ نه بالا باش دست در نکنه بفرما داخل قربونه دست در که جور نوری الله باش مامان لینا بیا جونا دست در نکنه زمان ما آمدین ساری گل سلامتی نگران بخیر خود ساری گل هم بد در بیار بزن لباسه که کسی کردنه الو بالا رفتم هوششون نزدیک 2-3 ساعت همون رو رسان بعد تو از دیر درو بگم یکم چه شدم ضعیفیه نیام که قفلم درشون بعد رم جلو دیام قفلم درشونه بعد که قفل دیام اونم دم در همسایشون در زیام گویم سارگل رو نیست یه هفته اسلشون جمع که با پنارین کورو یه آدرسی بندای رم رو اتفاقا فامیل موندی رم رو گم پس سارگل کورینه گو سارگل 2 روز پیشم میره بیم ایگو کلاورداری که من گم پس نگو کی کلاورداری که من بعد نونو آره مصاب خواهن خورد والا از همون موقعی که خودتون گوین کاری نکن اصلا کاری نکیم بله نه به خدا اصلا در ماشتون ندارم فقط همون یه باری که بله والا خیلی ناراحت ها بیام نمیشه هر وقت یه حرف مثلا دلگرم کننده خوشحال کننده و میزنه ایورش خرابی بود دستون در شما کیه؟ والا یکی از فامیلمونم درومه گو هونه اینه حالا فامیلم او هونه من سیل بکنم باشه چه
باشه چشم. چشم. نه همین حکمش ده نه لا اول خودته شما خودتون خستوبیه بله ولی جان تو یه کاری کنیسته به خدا ما اصلا خیلی عصبی هم یعنی صبحی که زنگم و زین او حرف زین داشتم بالا پرد را بردم حالا که رایان یا خوبی که سرباز با خم نبردم تو هنده هات ببین بله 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 باش خدا نگهدار چرا؟ بیتکار مخبی شدی؟ آب داغه میسوزی سوزی بابا خبر چی بودی بابا جون؟ آه خرابه؟ سلام علیکم خوبی ماما پاشو صفحه پرکن خوش آمد پس چه نشستم در چته؟ حالا نه چته بابا ما همیشه فرمون الان بیاری حالت خوب نیست اون طرفیه بچه بیرنامه که حالت خوبه پرکن برای بابا جون لینا کنه صفحه یکی تازه زنگم زه خب برای بودیم بازای سالگی چقدر خوشحاله به حالا که رمزه سالگی نوزه نیستن یا صفحه پرکن خود بابا جون داشت میشه بسو سیچه خودش شکایت که کردیم شکایت هم درست بیاید به عنوان کلاهبرداری باید بازداشت بود تا بره دادگاه بره محکمه کنم حالا هرچی رمزم مش اورونه رمزم مش آموینن نه با تو کمین بزنی الان که دیتوریه 2 ساعت همون رو نشستم ساعت فعلا آره باید مثلا اینی که آشنایی او رو باشون سفارش کنه بگی هر زمانی که این دروازه یه زنگ ما بزنی ایدورین شانس هم مثل گویبین بعدم واسه چه تو باید با سر لب رو خب نه خود سرباز نبردم ما یه سرباز بردم امروز میدیمش اومده سرباز هم میداره نه ایش ماما و نستانی بود کلجوش دوست داری بخوری؟ نه ترخیصی درست کن سنی چه دلم دهنم کنیم آه؟ نه غذا هرچی خود دوست داری برای او رو درست کن بخور بابا کشم انجام آخه کشم آنجا درست کنی؟ چی خوریم؟ نه میخوام همین نه با کشم انجام بابا نه برنجاست آوردی؟ برنجاست آوردی؟ اوله ببینم بوشون یا؟ رنگی زنی؟ برنجاسو بابا بله میشه پیجه اما زنده تو در فیتکی نگو بیا بکن نه نره بابا نره ماما اونجا هاپو داره سرسیاه درمون سفید که بابا سفید سرسیاه درمون سفید بوده بعضیشون سرسفید درمون سفید بعضیشون هم سرسیاه درمون سفید من کولر خرابه اما نظرم بالا؟ برای تو من که نه یا لوری بیا نمیخوام برم میخوام به بابا بیا بشین اونجا بخور نه بیا قضا پیاز پیاز بدم بیار برای مامان پیاز بوده نه بیاره نه دیگه نه چیزی بود هر جورا بابا مال هم میبیم نه؟ باز کنید آمرزان یهو بشوریمش؟ نه کلاس کنید همین اینو نسکن؟
خود دارم. تا نصفه تری بیاریش؟ تا نصفه تری بیاریش؟ کوری نه؟ خرابی؟ خود تمام اینه برام بالا؟ چه منش بی؟ جیفکن؟ اوی ها. واسطه اوی ها. برام بیارم باقا منم؟ نه همیره بیزیمش همون سی خسیون الان همه شیرین کباب میامونش خدا کار با من ناریم و برام همون بحثه آن شیرش بحثه آن بحثه ها رو برو دیمه کجا تو بله کم چند تا ستون؟ ندارونه؟ ها؟ لیلا لیلا ماما بودو بیا ماما بیا این ماکان دیدمون میکشمون بیا این ماکان دیدمون میکشمون بیا من اینو میبرم تو با اپراتور بپایم خب؟ دستتا بگی به نرده ها برو دستتا بگی به نرده ها به نرده ها آروم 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 برو کاکا چند ماکارم بردم تو میون سیارش بده برو آروم کاکا یه قانقا بده مامان خور دردت بخوره مثل همونه برم؟ آره چند خواب ببرس؟ این تو ماکان گیری میکنه نه ماکان گریه نمیکنه بابا برو آروم بیا آروم آروم بیا دواره ماما بگیرش بگیرش زنده نفسه تو فیلم میکشه زنده نفسه تو فیلم میبینه میکشه یعنی بینش تو باشه باشه من اما ما اینجوری کوکی برای جلو کوکی برای رو بده فشار فشار درست کنی چندی میگه درده که ولی همسو همه چه ماما؟ نره نامه ماشوه یا ماما نمک نرفت میمونیم؟ نیخوا نخوا ماما خوش شده کچکل شده دیگه خواست بعد بریست حالا نه نمک داشته که من شده
دفعات رو ببر مامان تا من یه جارو برقی بکشم بیا. کیه؟ سلام خوبی؟ در خدمتیم. الان یادم داد. ما اینو جمع کنه. باش. چیه؟ آقای خاندیه؟ لینا مامان بیا عزیزم. سلام خوبی؟ سلامتی؟ قربان شما سلامتی ممنون. بفرمایید. بفرمایید. اختیار داریم بفرمایید. این نسی تقدیر و تشکر دستتون در نکن خودتون بردین اختیار داریم بفرمایید. بیا مامان. نه بفرمایید. نه به خدا راضی میام بفرمایید. الان خود رسونتون بفرمایید. بفرمایید. ما گل خراب نکنی الان. اما ایدیه. خوبی؟ گلی بابا گلی امو گلی چی؟ بفرمایید. سلام. سلام خوبی؟ سلام خوبی؟ سلام. اختیار داریم. بیا. ماما گوشیمونه؟ نه. آقای خالد خیلی خوشمه. نونستم خیلی بیننده نهاری خویستون درست کردم. نه دست در نکنه. یکی دو روز رفت و امروز سر کار کارش هم خوب خدا را شد. نه طبیعم. دست در نکنه. اختیار داری. لینا خانم چیه این؟ این کاش چنگاله نه نقاشی بکش برای آمون نه لینا بتا همین رو بکشیم برای بیا اونم بیا بیا سر نه آمون برای بکش نکش مامانی نکش
گفتی باشه؟ این قاشقه. بیا این چه؟ این چنگاله این قاشق بکش. قاشق هم میکشم برات. مامان عمو رو اذیت نکن قربون چشات برن. برای نقاشی کشی بکنه. دریچه براش نقاشی میکشی. اینم پیتزا. جانم مامان. بابا. جانم مامان. چیه ماما؟ عمو. جانم. نه به عمو میدم. عمو با توه. عمو. جانم. بابا اینا رو ببرم. صبر کن میتونی؟ ماما. این گفتی باز؟ خب نفر. شروع ببری ماما برای عمو. نه افتاد. نه دورم خیلی سنگینه ایدی میبره. ماما. بابا عمو ایدی. ماما. این باید چی؟ باید من گفتم شواش خدا بشکن بسی لیوان. لیوان نه بیا بس بشکنم بشکنم جانم. بیا این چنگاله هم بذار ممنون بکن. این چنگاله هم نه خانم دست در نکنم ممنون. بیا تا نقاشی تو بهت بدم. اون برات اذیت نکنی عمو. بیا عمو. جانم. ممنون. بفرمایید جفتتون ورده میخوره بفرمایید. بفرمایید. ماما اذیت نکن عزیزم بخوره. برای کی میخوای بس دیگه بس ماما زشته عزیزم زشته حالا تعارف کن بکن. بفرما خانم. تعارف کن عمو بفرمایید. عمو بفرمایید. ممنون. برای شما گذاشت بفرمایید. برای امو گذاشتی آره. دست در نکنم. عمو چیه؟ میشه جونه دار ممنون. ها؟ مال نه. اینا چیه؟ بلند مال مامان. خیلی خوش میاد. به خدا راضی از زحمتتون نمیام. دست در نکنه ممنون. نه خواهش می‌کنم. اختیار دارید. رنگ سلامتی سر کار. های بسید رفتم امروز سر کار حالت خوبی؟ خوبه. ها خوبه. خدا رو شکر. برخوام وظیفه دونستم که سی تحویل تشکر بیان یه تحویل تشکری ازت بکنیم. دستم در نکنم. اختیار دارید. لطف کردی. جانا بیا. ببین عمو چه نقاشی خوشگل برات کشی گفتی دست در نکنه نه گفتی دست در نکنه عمو نه خانم نه اینجوری نه ببین نگاه به من کن ماما. به این ور اینا رنگ کن. نه. ها؟ جانم بخش نوازم. وکیلانه چی کردی؟ وکیل نخواهی چی ولی حکم خواهیره مگرایم. اما زیرمنم؟ متاسفانه امروز رفتم هوش شعور نبی گرفتاری پشت گرفتاری حالا تا بینیم من صبحکی خوش اسفام امروز تا برم از صبح بیام من کمکی خیلی آمد. دست در نکنه ممنون تشکر آره. شما لطف بیا مامی بابا دست. شما چه کردین؟ دست. پس سرکارگرتون خوبه خونی؟ خوبه خدا را شکر. خدا را شکر الحمدلله. مهم اینه که یه کار ثابت الادگی رو کرده. آره خدا رو شکر کار ثابتیه. ذهن خیلی و بزنی که بردارم بردت سر کار. دست در نکنه خیلی کمک کرده. نه با اختیار کم پپسی سیواس کن. کام کنیم. هیچی دارم تو رو نگاه میکنه. بفرمایید ممنون دست بخوریم. خیلی خیلی دست چای دارم می‌خوریم؟
نه دست در نکن میوه خند اختیار داری. خواستم یه حرفی بزنم ولی فکر کنم شرایط خوبی نیست. بفرمایید نه بگیم نه راحت ما هر جوری که بفرمایید من به موقعش بعد هر جور راحتین زیاد اصرار نکن آمده اگه ما رب دارید خیلی میگیم بعدا فرستم بهتون. باش خب ما با هم برم سر کار. بشینین قربونه دست دارم. خدا تعریف کنه امروز بعد از ظهر شیفت کارم بعد از ظهرم واقعا نگاه یکم حالتون هم کنین نه خب باید الان برم سر کار. خوبه خب باش ماما امون اذیت نکن بیم نه دل خدا اختیار ما خب برسونم همون خدا حفظ. من میخوام برم سر کارم. باز هم بهمون سر بزن باش همون خدا حفظ. خدا باش اختیار داری شرمنده باش. اختیار داری سلام کنید خوش آمدید دست در نکنه. نه خواهشی کن. ما لینا بمونه نه بیا اینا رو بکن لیلا بیا تا همونه من یاد دنبال من دست در خب خیلی خوش اومدید زحمت کشید خوشحال بیام تو ما بیشتر خدا حافظ. اختیار لینا نمیبینی؟ اصلا یه سره اما یه دیگه اومدی ورزش دارمونه باید لیلا خانم دیش داری میمیناسی؟ نه لستم ما اوی بیا تا اوسسن باطن بری قرمز هم اوسسن باقل شیرینی اومدن خب تشکر کنه یه حرف بزنی ماما باقل قرمزی همون نظرت گل قرمز و یعنی یه شوره ناره گل قرمز ما ایگو بیا بو هیچ نگیشیر ماره یه کار سیما آقا بلند و مون شدیده هست تو لگرده بینم هیچی ماره هیچی میدهش گل قرمزی ها یا بدبخت من تشکر یه کار پیش رو سرزده اومد پنجوری میدن خدا هم یه نسر داده باشه اما خبرش نرم ولی این کار خوبیه همه گل قرمز ها کنه ما تا یه چیز بیام خوب بردیم مثلا اگه کارو بیام وقتی یکی کرپویه خوی با هم کارو بیام که دستش درمه دیگه بوده دارم اما مجرد همه اما خودم امیدونم یه خبری ده نه ماما وی بکن ها؟ نه چونه نه؟ لایتی رو دو نکنی مامان لب بار لب داره نه مردم بردن کنه ما این بیزمونه ما آسیا سفیله که بلا خواهدیم خوب اینه من رنگه سفیل رو بیم بیزمون سفیله یه خبری ندیه تو بیا گو هانون با هم داری